دیروز به بازار دنیا رفته بودم. نرخ مهر نهایت بلند شده است. نرخ وجدان خیلی ارزان خاک سیاه. انصاف را عموما نیافتم. صداهای دوستی از هر طرف بلند بود، اما صمیمی و حقیقی نه. عشق را چون بازیچه همه انتخاب داشتند. قدر و قیمت در زیر قدم ها همچون سنگ توده پریشان شده بود. در کنار بازار دلها به گدایی مشغول بودند. آنها به ایمان نیاز داشتند. آه زندگی، به کدام سویت نگاه کنم؟ هر طرف نگاه میکنی درد و غم است. دنیا پر از درد و غم، ولی با صبر باش. زندگی پر از دروغ، ولی راست قبل باش. دوست پر از بی‌وفایی، ولی صاف دل باش. حیات پر از تنهایی، اما با خالق خود باش. از خاک آمده ای، بر خاک یکسان می روی. شیرینی حیات نادیده، گریان و نالان می روی. به دنیا هرگز دل مبند، جز کفن چیز نصیبت نمی گردد. پس کوشش کن تا دل کسی را نرنجانی. طور زندگی کن که پس از مرگت نامت جاودان بماند.